بله، بیننده سخنرانی حسن روحانی در مجمع عمومی سازمان ملل بودید. آقای روحانی محورهای متعددی رو در سخنان خودشون مطرح کردن که اونها رو در چارچوب تشریح دیپلماسی ایران در جهان با میهمانان برنامه مطرح خواهیم کرد. البته باید گفت که دونالد ترامپ در نخستین سخنرانی خود مجمع عمومی سازمان ملل در مقام ریاست جمهوری بار دیگر از توافق اصلی ایران انتقاد کرد و اون رو بد دونست و گفت ما نمیتوانیم اجازه بدهیم کشوری که مرگ بر آمریکا میگوید میخواهد اسرائیل را محو کند و دشمن متحدان ما است به سلاح اتمی دسترسی داشته باشد. و البته آقای روحانی امروز از تعامل سازنده در سیاست خارجی هم وارد صحبت کرد، حقوق بشر و حقوق ملت‌ها با توجه به اینکه با توجه به گزارش‌های متعدد سازمان‌ها و نهادهای حقوق بشری ایرانی که از ناقضان اصلی حقوق بشر هست. حالا پرزیدنت ترامپ روز گذشته افسود که توافق اصلی ایران بدترین توافق یک طرفه بوده که امضا شده و این مایه شرمندگی آمریکاست و مطمئن باشید این توافق فصل آخر نیست، به رغم اینکه مقام های حکومت ایران معتقدند که برای حفظ برجام از حمایت متحدان اروپایی آمریکا برخوردارند و همین امروز و لحظاتی پیش آقای حسن روحانی هم در سخنان خودشون تاکید کردند و بر غیر مذاکره بودن توافق برجام هم تاکید میکنند. امانوئل مکرون رئیس جمهوری فرانسه روز گذشته مقابله با برنامه موشک بالستیک ایران رو ضروری دونست و رکس تیلرسون وزیر خارجه آمریکا هم در تازه ترین اظهار نظر گفته که برجام اصلاح نشود خارج میشویم. پنجمین حضور حسن روحانی در سازمان ملل در حالی به انجام رسید که وضعیت حقوق بشر در ایران و سستی و تعلل دولت روحانی در بهبود شرایط زندگی مردم و آزادی زندانیان ایرانی آمریکایی مورد انتقاد نهادهای مختلف حقوق بشری بود و در سراسر این سخنرانی تصاویر زنده‌ای رو داشتیم از تظاهرات مخالفینی که معترض بودند به وضعیت مردم و حقوق بشر در ایران و اینکه به هر حال آیا حسن روحانی تونست فضای سیاسی موجود رو در صحنه بین‌المللی به نفع مردم ایران تغییر بده یا نه، این موضوع رو با کارشناسان میهمان برنامه پی خواهیم گرفت. میهمانان امشب برنامه ما آقای بهنام طالبلو هستند، تحلیلگر ارشد که در استودیوی نیویورک با ما هستند و آقای تحلیلگر ارشد حوزه ایران در اندیشکده دفاع از دموکراسی و پاتریک کلاسون کارشناس مسائل ایران در مؤسسه خاور نزدیک واشنگتن. آقای طالبلو، شما نکات جدیدی که احتمالاً شنیدید در سخنرانی آقای حسن روحانی رو برای ما تشریح بکنید و چه نکته تازه‌ای در سخنرانی ایشون؟ من فکر می‌کنم که همون حرفای همیشگی بود در این اجلاس مجمع عمومی. مقامات ایرانی همیشه سعی کردند که خیلی از خودشون یک جذابه‌ای نشون بدن، جذابیتی نشون بدن موقعی که می‌خواستن در واقع به توافق هسته‌ای دست پیدا بکنن. تنها چیزی که تازه است سوء استفاده از فرهنگ و ادبیات و تاریخ ایران. من فکر می‌کنم که همین الان جلال الدین رومی و حافظ دارن تو قبرشون تکون می‌خورن اگه بدونن که چه حرف پای زده شدی در مورد اونها. من فکر میکنم که جمعاً هماهنگ بود با چیزی که دولت روحانی قبلا ارائه کرده و این در واقع اولین نطق او در مجمع عمومی در دوره دوم ریاست جمهوریش. بله آقای کلاسون، خیلی آقای روحانی بر تعامل سازنده در سیاست خارجی خودشون تاکید کردن. آیا این با رفتار جمهوری اسلامی ایران در منطقه و خاورمیانه تطبیق داره و ریشه در واقعیت داره یا نه؟ چیز نشیدیم راجب فعالیت های ایران در سوریه و در یمن و یا در بحرین و لبنان. در سالهای گذشته روحانی همیشه میرفت صحبت میکرد راجع به اون فعالیت‌های ایران به عنوان جزئی از مبارزه با افرادگرایی که واقعا مسخره است، بلکه موارد به خصوص و خاصی وجود داره که ایران حمایت کرد از افرادگرایی و خشونت. طی چند سال اخیر از جمله در سوریه دیدیم، اون صحنه‌هایی که ما در حلب مثلا دیدیم. بنابراین خیلی راجع به اون مسائل نشستیم که سعی بکنه در واقع توجیه بکنه فعالیت‌های ایران رو به عنوان نبرد ایران علیه افرادگری. شاید فکر می‌کنه که شاید اگه حرفی بزنه به درد نخواهد خورد. چیزی که شنیدیم امسال اینه که در واقع توهین شخصی به پرزیدنت ترامپ این هست. سال‌های قبل شکایت می‌کرد از سیاست‌های آمریکا در منطقه، می‌گفتش که در واقع منبع تمامی آلام در منطقه و گناهکار، سعی می‌کرد مثلا خشونت در افغانستان رو میخواست به گردن آمریکا بندازه در رابطه با طالبان. امسال
امسال بیشتر در واقع توهین کرد به پرزیدنت ترامپ، به خصوص در رابطه با اون رقص پرزیدنت ترامپ موقع بازدید از عربستان سعودی. بنابراین شاید برای اون، با توجه به اینکه پرزیدنت ترامپ یه شخصیت جنجال برانگیزه، شاید اینجور حرفا به درد روحانی بخوره. بله آقای طالبلو، آقای روحانی به موضوع خودتحریمی صحبت کرد، به نوعی شاید انتقاد کرد از فشارهای آمریکا. به هر حال برخی از مقام ها معتقد هستند که از حمایت متحدان اروپایی آمریکا برخوردارند و برای حفظ برجام البته، و آیا نشانه هایی از این اعتماد وجود داره؟ چون به هر حال دیده میشه در صحبت های مقام های فرانسوی که میشه دوباره راجع به برجام و تمدید مدت اون گفتگو کرد و از لزوم مبارزه با موشک‌های بالستیک جمهوری اسلامی ایران رئیس جمهور فرانسه صحبت کرد. من فکر کنم که چند تا نکته خطیره که شما اشاره کردید، اینکه اول روحانی از موقعی که فرود اومد در فرودگاه نیویورک گفتش که یک بوفه بزرگی وجود داره که آمریکا جزوش نیست، بنابراین در میخواد غرایز کسانی رو، غرایز بازرگانی افراد رو در واقع تحریک بکنه که اونا رو واقع جلب بکنه برای انجام تجارت با ایران. و بعد در رابطه با برجام، من فکر می‌کنم که حرفای آقای مکرون میتونه در واقع پیش مقدمه باشه برای اینکه دولت پرزیدنت ترامپ بخواد در واقع اون مسائل مربوط به آزمایش‌های موشکی و همینطور تولیدات هسته‌ای در ایران رو به اون مسئله ها رسیدگی بکنه. اینکه یکی دیگر از این ممکنه اجازه بده که رئیس جمهوری آمریکا در واقع رهبری، در واقع ذهنیت جامعه بین‌المللی رو پرزیدنت ترامپ بر عهده بگیره، ضد حرفایی که سعی کرده روحانی ارائه بده. بله آقای کلاسون، نظر شما رو بدونیم، این خودتحریمی که آقای روحانی مطرح کردن که احتمالاً گفته میشه برای آمریکا هزینه بر هست، آیا به هر حال حفظ برجام میتونه شکاف میان متحدان آمریکا و متحدان اروپایی آمریکا به وجود بیاره؟ و اساساً ایران چون به هر حال راجع به این موضوع خیلی حساب باز کرده. جالب بود که من انتظار داشتم که تقبیه بیشتری از سوی روحانی بشنوم در رابطه با آمریکا، که مثلا بگوید که در واقع آمریکا میخواد خارج بشه از چارچوب برجام و دولت ترامپ در واقع داره اذعان میکنه. بنابراین فکر میکردم که لفاظی شدیدتری از سوی روحانی باشه، ولی خیلی نشیدم در این مورد. من فکر میکنم که روحانی به نوعی داره دست دراز میکنه به طرف به خصوص اروپایان در رابطه با موضع ایران در رابطه با برجام، در واقع اونا رو جلب بکنه به موضع ایران. این حرفایی که گفته شده که ممکنه کنگره آمریکا، در واقع دولت آمریکا است، کنگره آمریکا بخواد در رابطه با اینکه اون رد صلاحیت بکنه از پایبندی ایران به برجام، ولی اون طبعا یک مسئله که تحت قوانین آمریکاست، در داخل آمریکاست، برای که اگه دولت پرزیدنت ترامپ بتونه این مسئله رو عنوان بکنه که در واقع کنار گذاشتن برجام در جهت منافع ایالات متحده آمریکاست و این مسئله رو در کنگره مطرح بکنه و بگه این توافق خوب نیست، این خیلی فرق داره با اینکه به کل چارچوب خارج بشه از چارچوب برجام. ولی این که بگن ما این توافق رو دوست نداریم، این خیلی فرق داره و برای ایرانی هم خیلی مشکله که بتونن توضیح بدن که برای ایران مشکله که بخواد توضیح بده که چگونه میخواد او از در واقع چارچوب برجام خارج بشه. اخیراً صحبت کردن راجع به مسیری که اجازه بده که بتونن انتقاد بکنن از برجام، ولی در همون حال خارج نشن از چارچوبش. بله، نظر شما رو بدونیم، آیا فکر میکنید که آقای روحانی با مطرح کردن این که همه میتونن سر سفره برجام بشینن و از مزایای اقتصادی اون بهره برداری بکنن، آیا به نوعی داره عقب نشینی میکنه و باب گفتگویی رو احتمالاً میخواد باز بکنه با آمریکا؟
من شخصا فکر نمی کنم که پیشنهاد روحانی به ایالات متحده اینه که بیان سر میز بنشینند و واقعا خلوص نیت توش باشه، جزی از استراتژی بزرگتریه که روحانی از همون موقعی که در واقع دبیر کل شورای امنیت ملی جمهوری اسلامی بود از همون موقع این سیاست رو دنبال میکرد. روحانی الان در واقع میخواد یک شکافی ایجاد بکنه در جامعه ماورای بهار، در جامعه در واقع بین المللی و اروپایی، میخواد در واقع آمریکا رو منزوی بکنه و این نکته رو بگه که فقط آمریکاست که نمیخواد شرکت بکنه در واقع اون در جهت منافع اقتصادی برجام. بنابراین من میخوام حتما توصیه بکنم که حتما آمریکا این کار نکنم، به خاطر طبعا به خاطر تمام اون باید اروپاییان و آمریکاییان هر دو بدونن که اون خطراتی که در بر داره انجام هر گونه تجارتی با ایران. آقای کلاسون، آیا به نظر شما آقای روحانی تونسته نظر شرکای اروپایی و یا متحدان اروپایی آمریکا رو برای از سرگیری روابط اقتصادی با ایران جلب بکنه یا نه با این سخنرانی خودشون؟ ایران خیلی بازاری نیست که خیلی جاذب باشه به خاطر مسائل شدید فساد در کشور، به خاطر مسائل اقتصادی داخلی از جمله نظام بانکی. البته بله، کشوری هستن که ممکن اونجا پولساز باشن، ولی اصولا ایران بازار عمده نیست. کشورهای اروپایی فکر نمی کنم که بیان خیلی زی علاقه باشن، خواهند خواست که پیشنهادهای آمریکا رو گوش بدن در رابطه با مسائل امنیتی که ایران ایجاد میشه، و اگر دولت ترامپ بتونه به صورت موفقیت‌آمیز گفتمانی رو به راه بندازه در رابطه با موشک‌ها که اروپا هم موافقن در اون زمینه با آمریکا، اون وقت این تسهیل خواهد بخشید موقعیت آمریکا رو، که بعد این ذهنیت رو، این فکر رو در اروپایی ها ایجاد کنید که شاید زیاده از حد فرا رفتن در رابطهشون با ایران. حالا باید ببینیم که دقیقاً در ماه پاییز امسال چه خواهد شد، ولی من فکر میکنم که دولت ترامپ یک مسائلی با اروپا داره، برای اینکه به قدری عدم محبوبیت داره در اروپا آقای ترامپ که بنابراین اونجا خیلی ها ممکنه گوش ندن به حرفاش و خیلی ها که انتقاد میکنن از آقای ترامپ در اروپا از اعتبار خاصی برخوردارن. بنابراین مشکل خواهد بود برای پرزیدنت ترامپ که بتونه مورد خودش رو در واقع به ثبت برسونه با اروپایا. آیا به نظر شما این صحبت‌های آقای ترامپ میشه ازش نتیجه گرفت که به هر حال میشه امکان روابط مسالمت‌آمیز میان ایران و آمریکا میتونه وجود داشته باشه، ولی به هر حال آیا قابل پذیرش هست این گونه صحبت‌ها و تأکید آقای روحانی بر تعامل سازنده در عرصه سیاست خارجی برای مقام‌های آمریکایی برای تداوم و حفظ برجام؟ من فکر کنم که نگاه بکنیم هم به پرزیدنت ترامپ و هم به روحانی، به سخنرانیشون صرف نظر از مسئله برجام، هر دوشون لفاظی های شبیه رو به کار بودن. پرزیدنت ترامپ مشخص کرد که منافع ملی ایران درست همانند منافع رژیم جمهوری اسلامی نیست. بنابراین من فکر کنم که اون ایجاد شکاف رو نشون داد بین مردم ایران و رژیم ایران. بنابراین اگه این مسئله ساز بشه بعدها برای اجرایی کردن توافق هسته‌ای یا در واقع تجدید مذاکره در بقیه‌اش، به هر حال این حرفی که زده شده، برای اینکه این حرفی که خیلی معتقدن در واشنگتن منافع ایران رو میگن که منافع مردم ایران به هیچ وجه هماهنگ با منافع جمهوری اسلامی نیست. در رابطه با روحانی و اون تعامل سازندهش و تعامل گسترده‌اش، یک سیاست دیرباز بوده که در واقع جلب بکنن بازرگانان اروپایی رو که بیان به ایران و باز آمریکا رو منزوی بکنن در چارچوب جامعه بین‌المللی. It's not particularly genuine. خیلی واقعا صادق نیست این حرفش. بله آقای کلاسون، به موضوع، به لحن سخنرانی پرزیدنت ترامپ اشاره شد. روز گذشته به هر حال ایران رو دیکتاتور فاسد، رژیم جنایتکار و به قول رژیم یاغی تلقی کردن و نامیدن. حالا ایران، مقام های ایرانی از روز گذشته اساسا این موضوع رو مطرح کردن که موضوع تغییر رژیم با دولتی که تغییر رژیم رو مطرح میکنه اساسا چه گفتگویی میتونه صورت بگیره.
این رو شما چگونه ارزیابی میکنید این موضوع رو؟ جدید بود برای ترامپ که خطاب به مردم ایران صحبت کنه در رابطه با احترامش برای فرهنگ ایران و برای مردم ایران. چیزی نبود که ترامپ به عنوان کاندیدای ریاست جمهوری انجام میده. از اوباما و بوش صحبت هایی شنیدیم راجع به احترامشون نسبت به مردم ایران یا به عنوان یا به ایران به عنوان یک ملت و فرهنگ. ولی این حرفا جدیده برای پرزیدنت ترامپ و فکر کنم یه کار منطقی بود که اون بکنه، نه فقط برای اینکه دست مودت سوی ملت ایران دراز بکنه، برای اینکه در واقع نظر مثبت مردم اروپا و مردم آمریکا را هم جلب بکنه. بنابراین نشون بده که در واقع تفاوت هست بین رهبران ایران و مردم ایران. خیلی ها گرداگرد جهان وقتی شنیدن راجب مسئله ممنوعیت ورود اتباع کشورهای عمدتاً مسلمان به آمریکا در دولت ترامپ، خب طبعاً وقتی آقای ترامپ این حرفای جدید رو میزنه در واقع یک حالت مثبت ایجاد میکنه برای اونایی که ناراحت شده بودن از شنیدن اون مسائل مربوط به اون ممنوعیت. بنابراین اگه قرار باشه مذاکره باشه با دولت ایران، من فکر میکنم که منطقی خواهد بود که پرزیدنت ترامپ طبعا همچین مسئله رو پیشنهاد بکنه. البته این کار رو دیروز نکرد، ولی ممکنه طی هفته های آینده ببینیم که دولت پرزیدنت ترامپ ممکنه زی علاقه باشه در رابطه با صحبت با ایران پیرامون اختلافات و تفاوت های بین دو کشور. بله، البته آقای روحانی در صحبت‌های خودشون عنوان کردن که مردم پشتوانه نظام جمهوری اسلامی ایران به شمار میرن. حالا در کنار این صحبت‌ها آقای طالبلو، آقای روحانی گفتن که آمریکا باید برای مردم خودش توضیح بده که اساساً چرا سرمایه‌های هنگفتی رو صرف جاهای دیگه می‌کنه. اما آیا اساساً مشخص هست که سرمایه‌هایی که بعد از توافق برجام از سوی آمریکا آزاد شد و به جمهوری اسلامی ایران رسید، اون ها صرف چه مسائلی شد؟ Well, it's long been a subject of debate in Washington. بله، موضوع بحث زیادی بوده. موضوع بحث زیادی بوده در واشنگتن که ایران چیکار کرده با پول نقدی که دریافت کرد در ارتباط با اجرایی شدن برجام. ما فکر می‌کنیم که وقتی پول نقد در دست کشوری باشه که بزرگترین حامی تروریست در جهانه، سیاست خیلی خوبی نیست و سیاست خیلی منطقی نیست که چنین پول نقدی در اختیار چنین رژیمی قرار داده بشه. ایران طبعاً شریکانی داره در جامعه بین المللی مثل کره شمالی. کره شمالی فراورده هایی داره، فراورده هسته ای داره و ایران هم پول نقد داره. بنابراین ما نمیخوایم تسهیل بدیم همچین رابطه رو بین ایران و کره شمالی. خیلی احتمال داره که ممکنه در واقع استفاده کنه از این پول نقد برای تقویت مسائل دفاعیش، آموزش و مجهز کردن شبه نظامیان در منطقه و همینطور استفاده کنه از اون پول نقد در خود داخل کشور. ولی به هر حال این پول نقدی که همینجور در اختیار ایران و ممکنه ایران بتونه از فعالیت‌های شرورانش برای فعالیت‌های شرورانش از این پول نقدی که در دستشه استفاده کنه. آقای پاتیکراسون، نظر شما رو بدونیم، آیا به هر حال این توافق برجام باعث توقف استراتژی فعلی دولت پرزیدنت ترامپ برای محدود کردن حوزه عملکردی ایران در منطقه و خاورمیانه خواهد شد و یا نه؟ و اساساً ایران چرا تاکید می‌کنه برای حفظ برجام؟ دولت آمریکا خیلی موفقیتی نداشته در رابطه با محدود کردن صادرات اسلحه ایران به یمن یا محدود کردن دخالت ایران در دموکراسی لبنان یا دخالت ایران در سوریه. و یک نشانه های ناراحت کننده وجود داره که الان نبرد علیه داعش در عراق برده شده با شبه نظامیانی که به واقعا نیابت از ایران اونجا کار میکنن و واقعا فعالیت های ضد آمریکاییشون رو افزایش میدن و کمتر توجه میکنن به اینکه دولت بغداد چه میخواد انجام بده. بله، نه، ایالات متحده خیلی موفق نبوده که پس برونه در واقع این فعالیت های بی ثبات کننده ایران در منطقه رو، و این یک منبع بسیار ناراحتیه برای دولت ترامپ. دولت ترامپ داره تلاش میکنه
که موفقیت آمیزتر باشه که کارش برای پس روندن فعالیت های ایران. حسن روحانی در صحبت‌های خودش توسعه و امنیت رو ایشون گفتن که دست در دست همدیگه رشد پیدا می‌کنه. احتمالاً ایشون نظرشون این هست که با حفظ برجام میشه امنیت رو در منطقه برقرار کرد. شما چه نظری دارین در این رابطه و این حفظ برجام برای جمهوری اسلامی ایران چه اهمیتی داره؟ Well, first, I think that's a key point because Iran, I think, desires to keep the nuclear deal despite the pressure that it receives. نگه داره به رغم فشاری که ممکنه دریافت بکنه. اون تحریم‌های مربوط به مسائل غیر هسته‌ای تحت اون برجام رو نگه نمی‌داره. به خصوص در رابطه با موارد نقض حقوق بشر یا موشک‌های بالستیک، به هر حال باز برجام همچنان از دید ایران میتونه معتبر باقی بمونه. این مسئله اینه که در واقع مشروعیتی که برجام به ایران میده در واقع باعث میشه که اگه بعدها هم ایران بخواد بره دنبال تسهیلات غیرقانونی، به هر حال زیر پوشش برجام قرار داره اینا. اگر معامله بره تا توافق هسته‌ای 10 سال اعتبارش رو قشنگ طی بکنه، اون وقت بعد ایران میتونه قابلیت های بیشتری داشته باشه برای اینکه دنبال فناوری های پیشرفته تر بتونه بعد دست بزنه به معاملات مالی خیلی ساده تر. چیزی که برجام میده به ایران در واقع مشروعیت هسته‌ایه و به همین خاطر به خاطر همین مشروعیت که ایران دوست داره بتونه همچنان برجام رو حفظ بکنه در حیطه خودش. آقای کلاسون، پرسش آخر خیلی کوتاه، کمتر از یک دقیقه فرصت داریم. آقای روحانی گفته که ما اهل مذاکره ایم اما از موضعی برابر و احترام متقابل. آیا این صحبت‌ها رو میشه به قولی نتیجه‌گیری کرد که میتونه روزنه‌ای وجود داشته باشه برای گفتگوی احتمالی میان آمریکا و ایران؟ Well, of course under John Kerry and تحت تلاش های جان کری و محمد جواد ظریف مکالمات نزدیکی بود بین دو دولت که ما اینو ندیدیم تحت دولت فعلی آمریکا. من فکر نمی کنم که هیچ علاقه وجود داره در تهران یا در واشنگتن برای تجدید چنین تماس های نزدیکی بین دو دولت و روشن نیست که حتی بخوان راجبش صحبت کنن. من فقط فکر نمی کنم که دولت ترامپ اعتمادی داشته باشه به ایران به هیچ وجه در رابطه با سوریه و عراق و یمن و بنابراین صادقانه میگم بعد راجب چی اصلا صحبت بکنن. ممنونم. با سپاس از آقایان بهنام طالبلو و پاتریک کلاسون، تا افق نوعی دیگر روزگارتون خوش.